زمزمه میکنم اسم تو رو لبم، مست حلاوت یارب و یاربم. تو این حرم بالا میره دعای من، جواب بندتو میدی خدای من، جواب بندتو میدی خدای من. یا رب باز امشب نگاهم کن، یا رب بیزار از گناهم کن، یا رب بازم سر به راهم کن، یا رب. چقدر حرف زدن با تو شیرینه، اگه خراب بشه پشت سرم پلا، منو به تو میرسونه توسلا.